تو این ویدیو بچه قراره در مورد بالت چارت و پکت بابل صحبت بکنیم. خب بالت چارت ها همونجور که میبینی باید یه دونه تارگت واسش رو تعریف بکنی که نسبت به اون تارگت بیاد و برات مشخص کنه که این تارگت زده شده، چقدر بیشتره، چقدر کمتره، چقدر فاصله داری، که گزینه جذابی. یعنی اگه تارگتی توی فروشتون داشته باشه روی محصولاتتون، خیلی میتونه توی نمودارا بهتون کمک کنه، توی تحلیلا میتونه خیلی بهتون کمک کنه. پکت بابلز ها هم برای حجم فروش روی کتگوری ها یا ساب کتگوری ها، البته دست های ریزتر خیلی کار آمده که میتونه نسبت به حجم و رنگ میتونید بهش بود بدید که هرچی حجم بالاتر باشه، رنگ مثلا سبزتر باشه، اوضاع توی فروش بهتره. بریم با هم دیگه این دوتا نمودار رو روی تابلو با هم ببینیم چجوری میشه ساخت ازشون استفاده کرد. خب از شومی رو باز میکنیم، میایم اینجا بالت چارت و میگه که یه دونه میتونی دایمنشن بدی یا ندی، میتونی دوتا، ولی دوتا میجر حتما باید بدی. خب من یه دونه سلز رو میدم و یه تارگت، یک عددی رو قرار دادم. به محضی که بازش میکنید نگاه کنید داره بهتون میگه میزانش که من بازش در نظر گرفتم خب تقریبا مثلا 30,000 تاست، که مثلا این اگر بیاد توی ماه بشکنه و ما بریم اینجا ماه رو بیایم اینجا در نظر بگیریم، میبینید خط 30,000 تای من اینجاست که نسبت به اون مشخص میکنه که ما کجا قرار داریم، میزان فروشی که قرار گرفته. ما اینجا بچه شما باید اینجا یک فیلد دیگه هم بسازید که میزانش رو نسبت، البته این نمیشه داینامیک کرد و نسبت به هر ماه یا به هر کتگوری بخواد به صورت جداگانه محاسبه بکنه، ولی خب به صورت کلی یه دونه تارگت شما در نظر میگیرید و این تارگت میگید که نسبت به این تارگت کجا قرار داده، میزان فروشی که توی هر ماه مشخصه، شما میتونید ببینید. درسته؟ خب اگر من بخوام خودش رو ادیت بکنم، خب ما فرمول نویسی توی تابلو رو بچه یاد گرفتیم، اگر ندیدید ویدیوش بالا هست، روش کلیک کنید اینو ببینید. خب من اینو میذارم مثلا روی 100,000 تا. اپلای که میکنم نگاه کنید خط میاد وسط تر قرار میگیره، پس به همون نشون میده که نسبت به تارگت و اون ولیویی که داریم دقیقا کجا قرار گرفته فروش ما. البته روی ساب کتگوری ها گزینه جذابتری خیلی میتونید ازش استفاده بکنید. اما بریم سر استفاده از پکت بابلز ها. خب گزینه های جالبی هستند، میزان فروش رو مورد هدف قرار میدن. خب من اینجا ماه رو نیاز ندارم، لیبل هم تو ماه نیاز ندارم، تارگت رو هم نیاز ندارم، میام اینجا از ساب کتگوری توی لیبل ها استفاده میکنم و میزان فروشم رو روی سایز مشخص میکنم و رنگ بندی هم میام بر اساس مثلا هر کتگوری انجام میدم که جداگونه دارید بچه ها، خیلی راحت میزان فروش هر کدوم میبینید. سیلز رو هم من روش قرار میدم، پرافیت رو هم قرار میدم. بهتون کمک کنه که خیلی سریعتر بدونید که کدوم یکی از محصولاتتون بیشترین فروش رو داشته. البته ما اینجا میایم از رنگ خود سیلز استفاده میکنیم که اینجا میتونیم رنگ رو تغییر بدیم به red to green که کاملا یوزفول کالر رنج هم باشه، کاملا درکش بهتر باشه. فروش، سود. حالا اگر من سود و بچه تو رنگ قرار بدم اوضاع چجوری میشه؟ مثل همون تری مپ میشه. اگه ندیدی ویدیوش بالا برات لینکش قرار داده میشه، حتما نگاش کن. و اینجا هم میایم دوباره همون طیف رنگی رو پیاده میکنیم که تحلیلش خیلی راحت تره.
میگه تیبل تو فروش بالا ولی سود پایینی داره. میبینید؟ یا کوپیرز سود بالا، فروش نسبتا کمی نسبت به فون داره. چرز هم همینجوری. یعنی کوپیرز به نظر من گزینه جذابتریه برای ما توی فروش تا چرز. فروش بالا ولی سود کم. نگاه کنید سودش 27,000 تاست، این کوپیرز با 150,000 تا 56,000 تا به هم داده. اینجا چرز با 335,000 تا فروش سود 27,000 دلاری به من داده. کوپیرز با 150,000 دلار فروش سود 56,000 دلاری به من داده که گزینه فوق‌العاده جذابیه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.